چرا بعضی ها گناه میکنن یه کلاسی هم میگذارن برای خودشون، بعد خیلی هم راحت عنوان میکنن که حالا ما به اون دین شما معتقد نیستیم، یا ما اونقدر مذهبی نیستیم، یا اصلا ما نمیخوایم اینقدر دیندار باشیم. چه عبارتایی به کار میبری؟ مثلا گناه ربطی به دین نداره. بنده خدا، تو داخل دین باشی یا داخل دین نباشی، برداری ساتور رو بزنی رو انگشتات، به دین و اعتقادات تو چه ربطی داره؟ انگشتات رو انداختی درد میگیره، داغون میشی. مثلا طرف بی‌حجابی میکنه، بدمستی میکنه، فکر میکنه خدا رو ناراحت کرده، فکر نمیکنه واقعا یه خطایی انجام داده، واقعا خودش رو زده. حالا ما یه اشتباهی کردیم، مگه چی شده؟ حالا دیگه شما هم اینقدر گیر دادی، ناراحت شدی دیگه، حالا ول نمی‌کنی، دست بردار دیگه. خیلی ها فکر میکنن گناه یعنی زیر پا گذاشتن مقدسات، خلاف اعتقادات عمل کردن و یک رفتار غیر مؤمنانه انجام دادن. نه، گناه اولا معناش این نیست. گناه چیه؟ چیزی نیست، فقط خدا ناراحت شده، یا چیز وحشتناکیه آدم باید تعجب بکنه که خدای تو چرا ناراحت میشی؟ من خودم رو زدم. ببینید، اگر کسی مثلا یه لیوان آب و ورداره بخواد بخوره، حواسش نباشه، خیلی هم تشنش باشه، یه دفعه یه آب مسمومی رو بخوره، بگن وای این لیوانو چرا خوردی؟ این آب مسموم برای مثلا شستشوی فلان جای یه همچین اسیدی بود. واقعا میگی این اصلا چجوری به دکتر مراجعه میکنه؟ همونجا که اولا حالش بد میشه. من تصور میکنم این آدم یه جوری رنگش میپره، یه ذره شبیه میشه به مناجات‌های امیرالمومنین علی علیه السلام هنگام طلب مغفرت. چجوری رنگش میپرید در خونه خدا. ظلمت نفسی، آقای دکتر من خودم رو بیچاره کردم، سم نمیدونم چی خوردم. مفهوم گناه باید برای ما جا بیفته. مفهوم گناه اولا ضربه زدن به خود انسانه. فکر کنم از اساس دین رو غلط معرفی کردیم. دین یه برنامه بر اساس اعتقادات و ایمان، این تلقی دقیقی نیست. دین یه برنامه اساساً و اولاً بر اساس منافع انسان، منافع دنیایی و آخرتیش. خدا از چیزی که من برام ضرر داشته باشه ناراحت میشه. خدا از کاری که من باید بکنم به نفع خودم خوشحال میشه. لو لم ینه الله سبحانه عن محارمه لوجب ان یجتنبها العاقل. اگر خدا نهی نکرده بود از حرام، عاقل باید خودش ازش اجتناب میکرد. میگه خب به ضرر منه، چرا این کار انجام بدم؟ مثل اون داستانی که خداوند متعال فرمود یا رسول من از جعفر تشکر میکنم. برو ازش بپرس برای چی؟ برای یه خصلت‌های خوبی که داشت قبل از اینکه مسلمون بشه. بعد ایشون عرضه می‌دارد یکیش این بود که من شراب هیچ وقت نخوردم. گفتم چرا یک چیزی بخورم که عقلم زائل بشه؟ زنا هیچ وقت نکردم، نمیدونم بت هیچ وقت نپرستیدم، برای اینکه دیدم کار غلطیه. خدا هم فرمود که من خوشم اومد از حضرت جعفر. چرا؟ چون کار به ضرر خودت نمی کردی. آفرین. گناه یعنی این.